DJI مایک 2 میکروفون قدرتمند و البته گرون قیمت شرکت DJI که به همون اندازه‌ای که براش هزینه صرف میکنید باید وقت بذارید تا یاد بگیرید چطور ازش استفاده کنید. سلام، این ویدیو در مورد میکروفون DJI مایک 2 هست. اینکه چطور کار میکنه، دکمه‌های روی فرستنده و گیرندش چیه، منوش به چه صورت کار میکنه و کلا کارایی میکروفون به چه صورته و چطور میتونیم ازش به صورت بهینه استفاده کنیم. ولی این ویدیو به درد دو گروه میخوره. دسته اول اونایی هستن که این میکروفون رو خریداری کردن و نمیدونن چجوری ازش استفاده کنن، و دسته دوم اونایی هستن که میخوان بدونن چرا این میکروفون انقدر گرون قیمته، مگه چه امکاناتی داره. توی این ویدیو ما بهش میپردازیم. خب قبل اینکه ویدیو رو شروع کنم بگم که اگر دارید برای یوتیوب ویدیو ضبط میکنید، شاید همین بعد عنوانی که من سالها دارم باش ویدیو ضبط میکنم برای یوتیوب هم کافی باشه. شاید سیمش ذره اذیت کنه، ولی از لحاظ کیفیت صدا خوبه. برای کیفیت صدا فقط نباید برید سراغ این میکروفون، برای امکانات خاصش که توی این ویدیو ما بهش میپردازیم میرید سراغ این میکروفون. و خب هزینه زیادی هم باید پرداخت کنیم که به نظر من اگر پروژه در واقع خوبی داشته باشین میارزه که این میکروفون رو بخرید. به هر حال یکی از بهترین های بازاره. و البته آخرم میگم از کجا بخرید، چون من خودم از جایی خریدم، پول دادم بابتش، ولی معرفیشون هم میکنم چون لذت خرید خوبی به من دادم. بریم سراغ در واقع DJI مایک 2. خب توی این کارتون یک کیسی هست که من قبلا اوپن باکسش کردم. تصاویر رو لابلای تصویر شما میتونید ببینید، لابلای تصویر خودم میتونه ببینید. این کیسی هست که در واقع یک چرم خیلی با کیفیته که وقتی بازش میکنیم توش کاملا منظم و تقسیم بندی شده که این خیلی کمک میکنه که سریع شما به نیازاتون دسترسی داشته باشید. من خیلی سعی میکنم سریع توضیح بدم که مدت زمان ویدیو زیاد نشه. توش کیس اصلی شارژش هست که جداگانه راجبش توضیح میدم. دو تا در واقع بهش بگیم بادگیر که صداتون نویز نداشته باشه که خیلی راحت نصب میشه روی فرستنده ها، و کابل شارژ و البته کابلی که میتونه به دوربین وصل شه و کابل شارژ. این داخل کیسش بسیار با کیفیته و یه جورایی ضد ضربه هم هست که سفت نیست ولی خیلی کیس شلی هم نیست. خب بریم سراغ کیس شارژ. وقتی این اهرم رو فشار بدیم در رو میتونیم به سمت بالا بکشیم و باز بشه. دو تا فرستنده داریم، یک گیرنده و دو تا کانکتور مربوط به موبایل، آیفون و اندروید میشه به کامپیوتر هم وصلش کرد. با هر بار شارژ کامل این کیس فرستنده ها و گیرنده خودش دو بار میتونه شارژ بشه که این خیلی زیاده و واقعا پروژه ما اینقدر طولانی نخواهد بود. نحوه اتصال فرستنده ها به گیرنده به این صورت هست که هر بار داخل این جعبه میکنیم و در رو باز میکنیم این اتفاق میفته و به راحتی کانکت میشه. نحوه دیگه‌ای برای وصل کردن فرستنده به گیرنده ها وجود داره که جلوتر میگیم. چه موقع لازمه؟ وقتی مثلا فرستنده خودتون رو به دستگاه دیگه وصل کردید، حالا میخواید برگردونید رو گیرنده اصلی DJI، اون موقع باید این کارو انجام بدید. نحوه کارش خیلی راحته، یا میتونید تو همین کیس بذارید یا روش دومش رو جلوتر میگم. خب اول بریم سراغ فرستنده. ما دو تا فرستنده با طراحی فوق العاده زیبا داریم. صدا از این بالا ضبط میشه. این بالا یه سوراخ برای جک 3.5 میلیمتری است برای اینکه بتونیم همچین در واقع میکروفونی وصل کنیم بهش و اینو بذاریم تو جیبمون، دیگه اینو به یقمون به این صورت وصل نکنیم. این قسمت ما دکمه ضبط صدا رو داریم. به صورت مستقل ما میتونیم توی این صدا رو ضبط کنیم که از ویژگی‌های برترینه و وقتی اینو بزنیم این LED بالا قرمز رنگ میشه و دوباره میتونیم بزنیم و این کار رو انجام بدیم. یه دونه USB اینجا وجود داره برای اینکه این صدایی که به صورت مستقل روی این ضبط شده رو روی کامپیوتر بریزیم و همینطوری اینو به صورت مستقل شارژ کنیم جدا از کیس. اینور ما دکمه خاموش روشن داریم. بعضی مواقع دستگاهمون خاموش میشه و نیاز داریم روشن کنیم، ولی خب همیشه وقتی کیس رو باز میکنیم این دستگاه خود به خود روشن هست. دکمه بالایش دکمه لینک برای اتصال به دستگاه مختلف به موبایل یا برگردیم رو گیرنده اصلی. من جلوتر آموزشش میدم. فقط دکمه خاموش روشن رو اگر یک بار بزنیم یک ویبره تو دستمون در واقع حس میکنیم که نشون میده نویز کنسلینگ هوشمند این دستگاه فعال شده. خیلی به درد میخوره نویز کنسلینگ. و دوباره بزنیم نویز کنسلینگ خاموش میشه که روی گیرنده هم به ما نشون میده که نویز کنسلینگ فعاله یا غیر فعاله. پشتش گیره داریم برای اینکه به یقمون وصلش کنیم و یا از این آهنربای بسیار قوی که پشتش هست استفاده کنیم، زیر لباس بذاریم و اینو بچسبونیم به لباسمون، یا برعکس میکروفون رو زیر بذاریم و آهنربا رو روی لباس بچسبونیم. این زیر هم یه کانکتور داره برای اینکه به کیس
وصل بشه. فکر می‌کنم همشو گفتم. وقتشه ببینیم چطور میشه این فرستنده رو به صورت مستقل به دستگاه موبایل یا کامپیوتر خودمون با بلوتوث وصل کنیم. یعنی ما به گیرنده این دستگاه دیگه کاری نداریم که انتهای موبایلمون یا به کامپیوترمون وصل کنیم. ما فقط این دستگاه رو با بلوتوث به کامپیوتر یا موبایل می‌خوایم وصل کنیم. برای این کار کافیه دکمه ضبط صدا رو 3 ثانیه نگه دارین تا این LED به صورت آبی رنگ در بیاد. در این هنگام دکمه لینک روی دستگاه رو 2 ثانیه نگه می‌دارید تا اطلاعات بلوتوث روی موبایلتون یا کامپیوترتون نمایش پیدا کنه. در این حالت کافیه دیجی مایکتون رو روی موبایلتون یا کامپیوترتون بزنید و اتصال بین این دوتا به صورت بلوتوث برقرار میشه. دقت کنید این چراغ به صورت آبی در اومده. حالا میخواید دوباره این فرستنده رو وصل کنید به گیرنده اصلی خودش. حالا باید چیکار کنیم؟ 2 تا راه داریم. راه اول اینه که اینو داخل کیس قرار بدیم و به صورت اتوماتیک خودش وصل میشه به گیرندش و در کیس رو باز میکنیم و استفاده میکنیم. اگر 1% این اتفاق نیفتاد دوباره همون مراحل رو تکرار میکنیم، به این صورت که دوباره این دکمه ضبط رو 3 ثانیه نگه میداریم تا این LED سبز شد. وقتی این سبز شد میریم وارد منوی گیرنده خودمون میشیم. از بالا به پایین میکشیم، دکمه ریسیور ستینگ رو میزنیم، دکمه لینک دیوایس رو انتخاب میکنیم، گزینه لینک، بعد کانفرم رو میزنیم. وقتی که کانفرم رو زدیم دوباره باید 2 ثانیه دکمه لینک رو نگه دارید تا به گیرنده اصلی خودش وصل بشه. این از نحوه وصل کردن به گیرنده اصلی و وصل کردن به صورت بلوتوث به موبایل و کامپیوتر. این غیر از اون روشی که از گیرنده خود این استفاده کنید و به موبایل و کامپیوتر وصل کنید. این امکان فوق العاده است. خب بریم سراغ توضیحات رسیور یا گیرنده. اول من دکمه‌های روش رو توضیح میدم، بعد میریم سراغ منوش. خب ما یه دونه LCD تاچ اینجا داریم که بسیار کارآمده. هر اتفاقی توی فرستنده و گیرنده میفته اینجا مشخصه. یه دکمه چرخان با خطوط قرمز رنگ اینجا داریم که هم برای کلیک کردن هم برای نویگیشن بین منوها. این قسمت ما یه 2 تا خروجی هدفون داریم، یکی برای دوربینه که میشه ورودی دوربین، یکی برای هدفونه که میتونین در واقع صدا رو مانیتور کنیم. پس نارنجی رنگی برای دوربینه. پشت کاری اتصال کانکتور داریم برای کیس، در پوش کشویی هست که میتونیم بکشیم کنار که در واقع کانکتور موبایل ها رو بهش وصل کنیم و یه دونه پورت USB برای اینکه بتونیم اینو آپدیت کنیم و یا اینکه مستقلاً شارژش کنیم. زیر دستگاه هم شما میتونید کلچو ببینید که میتونید روی دوربینتون سوار کنید. جالب این که از هر طرف میتونه روی دوربین سوار شه و این فوق العاده است. و در نهایت یه دکمه خاموش و روشن کردن هم اینجا وجود داره. قبل اینکه برم منوها رو بهتون یاد بدم، ببینیم اول این LCD به شما چی نشون بده. این پایین من 2 تا علامت گین صدا دارم چون 2 تا میکروفون من روشنه. بالا سمت چپ علامت M رو میبینید یعنی مونو داره ضبط میشه، استریو ضبط نمیشه. علامت بعدی 32 بیت فلوت که داره بالاترین کیفیت رو نشون میده. بعد آنتنا رو نشون میده، آنتنای فرستنده و باتری گیرنده. و پایین هم 2 تا گین رو به ما نشون میده که 2 تا در واقع فرستنده دارن ضبط میکنن که اگر پایین به بالا بکشیم این منو رو بر ما نمایش میده که این منو هم میتونم الان براتون توضیح بدم. با زدن این دکمه میتونید در واقع صدا رو به صورت مستقل روی فرستنده ضبط کنید که بهتون گفتم روی فرستنده هم میتونید با زدن دکمه ضبط این کارو انجام بدید. میتونید خاموشش هم بکنید هم از فرستنده هم از گیرنده. اینجا با زدن این دکمه صدا میوت میشه. باز اون نمایشگر LED میبینید قرمز رنگ چشمک زن میشه، در واقع صدا رو میوت میکنه که از روی خود در واقع مانیتور میشه اینو تغییر داد. گزینه بعدی هم نویز کنسلینگ، هم از فرستنده قابل انجام بود بهتون گفتم، هم از اینجا گیرنده. با زدن یک بار دکمه پاور این اتفاق میفته و میتونیم از فرستنده خاموشش کنیم. میبینید وقتی در واقع نویز کنسلینگ رو میزنید این دکمه سبز رنگ ما که آبی رنگ هم میشد الان یه ذره زرد رنگ میشه. از 2 طریق هم میتونید اینو در واقع غیر فعال یا فعال کنید، هم از فرستنده هم از گیرنده. سمت هر کدوم از این که اینا بکشین منوی اون فرستنده رو شما میتونید ببینید. ما توی این میکروفون 3 حالت ضبط داریم: M مونو، S استریو، M F یعنی سیف، مونو به صورت سیف. خب مونو که مشخصه، ما تو 2 تا کانال ضبطمون 1 صدا ضبط میشه. توی استریو که مخصوص حالت مکالمه 2 نفره ما
صدای هر شخص، مثلا آقای X و آقای Y، صدای هر شخص توی کانال مجزا ضبط میشه. آقای X صداش تو کانال 1 و آقای Y صداش تو کانال 2 ضبط میشه. این فوق العاده است برای اون زمانی که دو نفر با هم حرف میزنن. شما میتونید صدای اینها رو از هم دیگه تفکیک کنید توی نرم افزارتون، ولی اگر حالت مونو بذارید صداشون قابلیت تفکیک نداره وقتی دو نفر با هم حرف میزنن. ولی وقتی شما یه میکروفون داری استفاده کنید، مثل که الان من جلوی دوربین هستم، در حالت مونو باید استفاده کنید و خیلی بهتر. اگرچه میشه این کانالا رو توی در واقع نرم افزار هم تغییر داده باش بازی کرد، اما حالت مونوسیف چیه؟ حالت مونوسیف اینه که یک کانال رو در صدای معمولی ضبط میکنه و یک کانال رو منفی 6 دسیبل میاره پایین که خیالمون راحت باشه که صدامون دیستورت نمیشه. دیگه وقتشه بریم سراغ منوی ریسیور یا دریافت کنندمون. کافی از سمت بالا به پایین توی LCD بکشید. این قسمت میتونید تنظیمات فرستنده، تنظیمات گیرنده و کلی. با این اهرم هم میتونید شما در واقع با این چرخه گردان بین منوها جابجا شین یا کلیک رو انجام بدید. در مورد قسمت مونو من قبلا توضیح دادم. توی این قسمت شما میتونید مونو انتخاب کنید، استریو انتخاب کنید و یا مونو اس، حالت‌های ضبط مختلف. فقط در حالت استریو شما میتونید بین میکروفون چپ یا راست جابجا بشید. توی قسمت بعدی Recommended Camera Setting، این قسمت در واقع DJI اومده چیکار کرده؟ گفته اگر کامراتون توی لیستی که من دارم هست، در واقع شما میتونید اون کامرای خودتون رو انتخاب کنید تا من ارتباط بهتری برقرار کنم که صدا نه بالا نه پایین بره. یه جورایی اگر دوربین شما رو بشناسه و جز این لیست باشه، به شما میگه که اندازه صدای دوربینتون روی رسیور یه جوری فعال میشه که بهترین حالت صدا رو داشته باشه. برای این کار واردش میشید، برند در واقع دوربین خودتون رو انتخاب میکنید و در نهایت نوع دوربین خودتون رو از این لیست انتخاب میکنید. نگران نباشید، اگر دوربین شما اینجا لیست نشده باشه میتونید هم به صورت دستی صدا رو تنظیم کنید که هیچ اتفاق عجیب غریبی نیفته، ولی خب این امکانیه که خود DJI در اختیار ما قرار داده. میریم سراغ منوی بعدی. تو منوی بعدی ریسیور گینه. در واقع شما میدونید مقدار صدای کل ریسیورتون رو تعیین کنید. یعنی شما صدای فرستنده رو به صورت جدا و صدای گیرنده رو به صورت جدا میتونید تنظیم کنید. برای این کار به صورت مستقل با فشار دادن این اهرم، این در واقع چرخ گردان قرمز رنگ، هم میتونید این کار رو انجام بدید و با یک بار فشار دادن و چرخشش میتونید صدای ریسیور رو در واقع تنظیم کنید که این فوق العاده است. گزینه بعدی گزینه هدفون گینه. میتونید صدای هدفون خودتون رو تغییر بدین. گزینه بعدی چیزیه که شما بهش نیاز دارید. با این گزینه شما در واقع اگر آنش کنید، اگر دستگاه شما خاموش یا روشن، یعنی به دوربین وصلش کردین، دوربین شما خاموش یا روشن بشه، ریسیور شما باهاش خاموش و روشن میشه. گزینه بعدی ریسیور آتو آفه. وقتی این گزینه رو میزنید، در واقع بعد از 15 دقیقه کار نکردن دستگاهتون خاموش میشه. گزینه بعدی هم گزینه لینک که قبلا توضیح دادم. اگه ارتباط بین دستگاه برقرار نشد، با زدن دکمه لینک این ارتباط برقرار میشه. حالا اگر تاچ رو به سمت بالا بکشیم، به منوی قبل برمیگردیم و دوباره با اون چرخ میتونیم بین منوها نویگیشن کنیم. وارد منوی ترانسمیتر ستینگ میشیم. این دفعه ما اینجا گزینه لوکات یا فیلتر لوکات رو داریم. در واقع فیلتر لوکات باعث میشه که صداهای خیلی زیر حذف بشن و صدای ما با کیفیت تر بشه. توصیه میکنم این فیلتر رو فعال کنید. گزینه بعدی ترانسمیتر گینه که در واقع صدای فرستنده های شما رو به صورت مستقل تعیین میکنه. رو کلیک با کلیک کردن هر کدوم شما میتونید صدای فرستنده هاتون رو به صورت مستقل کم یا زیاد کنید. این فراتر از اون بود که میتونستیم صدای گیرنده رو ما تعیین کنیم. این کار به صورت مستقل در منوی اصلی هم انجام میشه. با فشار روی این دکمه میتونید در واقع اول صدای گیرنده خودتون رو تعیین کنید و با فشار مجدد میتونید سراغ فرستنده های دیگه برید و با چرخوندنش هم میتونید اون صدا رو تغییر بدید. ببینید میتونیم روی گیرنده های مختلف، روی گیرنده یا فرستنده های مختلف بریم و صدای اون رو با چرخوندن تغییر بدیم که این کار رو میتونستیم توی منو هم به این صورت انجام بدیم. منوی بعدی ما منوی 32 بیت فلوت رکوردینگه که من حتما توصیه میکنم اینو آن کنید. 32 بیت فلوت رکوردینگ در واقع به ما میگه که شما در واقع دیتای بیشتری برای ضبط کردن دارید و حد بالا و حد پایینتون افزایش پیدا میکنه که نه دیستورت بشه نه صدایی از قلم بیفته، که من همیشه توصیه میکنم اینو مثل فیلتر لوکات فعال کنید. دقت کنید ما در حالت 32 بیت میتونیم 11 ساعت رکورد کنیم، ولی در حالت 24 بیت که حالت پیش ورزشه میتونیم 15 ساعت رکورد کنیم. به نظرم
11 ساعت کافیه؟ مگه چه رکوردی اندازه 11 ساعت زمان میبره؟ خب گزینه بعدی رک استاپ لاک. این گزینه چیکار میکنه؟ در واقع اونو اگه آن بکنید به شما میگه که طرف میتونه بزنه ضبط داخلی انجام بشه ولی نمیتونه بزنه دیگه خودش قطع بشه. فقط از طریق گیرنده میتونه این اتفاق بیفته اگر این آن باشه. منوی بعدی منوی نویز ریداکشن ویا باتم. تو این قسمت ما میگیم که آقا برای نویز کنسلینگ من از دکمه روی فرستندم استفاده کنم یا نه فقط با گیرنده میتونم کار کنم. اگر این آن باشه یعنی شما توی فرستنده خودتون با زدن دکمه پاور، یک بار زدن دکمه پاور میتونید نویز کنسلینگ رو فعال کنید و در واقع از طریق فرستنده این کار انجام میشه. اگر آف باشه فقط این کار از طریق گیرنده انجام میشه. خب گزینه بعدی گزینه اتو ریکورد. به محض فعال کردن این یا کلا با فعال کردن این با روشن شدن دستگاه شما ضبط شروع خواهد شد. گزینه بعدی گزینه استوریج که نشون میده تو هر فضای هر فرستنده چقدر فضای خالی مونده و با این طریق میتونید اونو فرمتش کنید. گزینه بعدی گزینه ویبریشنه که هر اتفاقی روی فرستنده شما رقم بزنی یه ویبره تو دستتون انجام میشه که به نظر من فعال باشه گزینه خوبه. گزینه بعدی گزینه LED ایندیکیتوره. در واقع این LED هایی که اینجا هست رو شما میتونید ببینید که چه کاری انجام میده. ببینید دقت کنید این LED ها در واقع چند رنگ دارن و این رنگ هاشون تو سایت DJI کاملا مشخصه که من میتونم اینجا اسکرین شاتش رو بذارم براتون که کاملا معنی این رنگ ها رو متوجه بشید. خب گزینه بعدی هم ترانسمیتر اتو آفه که در واقع بعد از 15 دقیقه گیرنده شما در واقع خاموش میشه اگر این رو آن کنید. بریم سراغ ستینگ. تو ستینگ اصلی هم روشنایی تصویر، انتخاب زبان یا لنگویج، تاریخ و ساعت و در واقع ریست فکتوری و اطلاعات ورژن دستگاه و ورژن نرم افزار و اطلاعات دیگه نرم افزار رو میتونید اینجا ببینید. خب در انتها اگر میکروفون رو خریدین دیگه میدونین ازش چجوری استفاده کنید و اگر نخریدین با دیدن این ویدیو میتونید تشخیص بدین که این امکانات در مقابل این هزینه میارزه یا نه. برای من این امکانات بسیار مناسبه و فکر میکنم هزینه کردن هم براش مناسب باشه. من این میکروفون رو از فروشگاه گوشی فروشی خریدم. تجربه خرید لذت بخشی ازشون داشتم. با اینکه هزینه کردم و گوشی فروشی اسپانسر این ویدیو نیست، دوست داشتم معرفیشون کنم تا شما قرار بدین در لیست خریدتون اگر میخواید همچین میکروفونی تهیه کنید با این قیمت با این کیفیت و میخواید از جای مطمئنی بخرید، لیست در واقع تو لیست خریدتون از جاهایی که زنگ میزنید میپرسید گوشی فروشی هم قرار بدین، قیمت بگیرین و مطمئن باشین که تجربه خرید لذت بخشی مثل من خواهید داشت. بازم میگم گوشی فروشی اسپانسر این ویدیو نبوده ولی دوست داشتم معرفیشون کنم. موفق باشید. خدا نگهدار.